کشته و زخمی شدن 10 تن در نتیجه حمله انتحاری در شهر کابل. درخواست احزاب سیاسی از حکومت مبنی بر برگزاری انتخابات در وقت معین آن. و امریکا روسیه و ایران را در اعمال ضد بشری اخیر در سوریه دخیل خواند. به نام خدا و با عرض سلام به مجموعه خبری این ساعت از کابل نیوز خوش آمدید. مشروع خبرها. در حمله انتحاری روز شنبه در شهر کابل 2 تن کشته و 7 تن دیگر زخمی شدند. این حمله صبح روز شنبه در نزدیکی یکی از ریاست‌های امنیت ملی در ساحه ششترک صورت گرفت که در نتیجه آن 2 سرباز امنیتی کشته و 7 تن دیگر به شمول افراد ملکی زخمی شدند. مسئولان امنیتی میگویند که هدف اصلی مهاجم تا هنوز روشن است، اما این انفجار در یک منطقه مسئول شهر صورت گرفته است که شاهدان عینی به همین دلیل بر حکومت انتقاد جدی میکنند. در همین جا شهر کابل صبح روز شنبه بار دیگر شاهد یک حمله انتحاری بود. این حمله حوالی ساعت 8:30 صبح در ساحه ششدرک یکی از مربوطات حوزه 9 امنیتی رخ داد، در جایی که به شمول ریاست 111 امنیت ملی، سفارت آمریکا و شمار زیادی از دفاتر دولتی و بین‌المللی نیز موقعیت دارد. وزارت امور داخله میگوید که این حمله را یک مهاجم انتحاری پیاده در مقابل یکی از ریاست‌های امنیت ملی انجام داده است که در نتیجه آن 2 سرباز امنیتی کشته و 7 تن به شمول افراد ملکی زخمی شدند. مشخص هنوز نیست که آیا هدفی که صورت گرفته ریاست امنیت ملی در این ساحه است یست و یایی که کدام جای دیگه، چون ساحه کامل صورت گرفته در سرک عمومی است و تا نزدیک به دروازه یکی از این دفاتر دولتی نیست. مسئولان امنیتی میگویند که هدف اصلی مهاجم روشن نیست، اما انفجار در یک ساحه مسئول شهر صورت گرفته است که به گفته شاهدان عینی یک انفجار نیرومند بود. مردم آن بر ضعف مدیریت اداره‌های امنیتی انتقاد میکنند و میافزایند که با وجود تدابیر شدید امنیتی یک مهاجم انتحاری چگونه داخل یک ساحه مسئول شده میتواند. این مردم وقتی که انتحاری میخواه خود انتحاری کنه، در او وقت به تفاوت میباشه. کلگی تو فکر میکنه که یعنی دیگه خیر خیرات شد، صلح آمد، امنیت آمد. خوب کلگی از اینمی ذهنیت از این نیروهای امنیتی اینا استفاده میکنن، میرن انتحاری میکنن یا انفجار میکنن. این ساعتهای 8 بجه بود که یک گرمبس بسیار محکم این داخل خودش اجرک شد، دیگه دود و غبار بسیار بلند برآمد، دیگه نمی‌دونم چی شد. در سال روان میلادی این بار دوم است که در ساحه ششدرک در مربوطات حوزه 9 امنیتی کابل حمله صورت می‌گیرد، در حالی که تمام راه‌های منتهی به این ساحه تحت تدابیر شدید امنیتی قرار دارد و هر کسی با آسانی نمی‌تواند وارد این ساحه شود. بیست حزب و جریان سیاسی در یک موقف مشترک خواستار انتخابات پارلمانی به وقت شدند. احزاب و جریان‌های سیاسی در یک اعلامیه مشترک خواهان برگزاری انتخابات شفاف و عادلانه شدند و انتخابات را وسیله مؤثر برای حل بحران موجود در کشور می‌دانند. در این موقف مشترک همچنان روی بررسی مجدد مراکز رای‌دهی، نقش و نظارت بیشتر احزاب در انتخابات، انتقال آرای هر حوزه و زمینه‌سازی اشتراک مهاجرین، بیجا شدگان و کسانی که در مناطق ناامن به سر می‌برند در انتخابات تاکید شده است. احزاب و جریان‌های سیاسی از حکومت و جامعه جهانی می‌خواهند تا هر چه زودتر به خواست‌هایشان اقدام کند. توافق احزاب و جریان‌های سیاسی روی برخی موارد مهم انتخابات، به ویژه برگزاری انتخابات در سال آینده. این نشست مشترک احزاب و جریان‌های سیاسی با چهره های چون صلاح الدین ربانی رئیس حزب جمعیت اسلامی، محمد محقق رئیس حزب وحدت اسلامی، با تور دوستم رئیس حزب جنبش ملی، انورالحق احدی رئیس جبهه نوین و حامد گیلانی رئیس محاذ ملی را به اینجا کشانیده است. 20 حزب و جریان سیاسی روی برگزاری انتخابات حداقل در ماه میزان سال آینده بررسی مجدد مراکز رای‌دهی، نقش و نظارت بیشتر احزاب در انتخابات، انتقال آرای هر حوزه و زمینه‌سازی سهم گرفتن مهاجرین، بیجا شدگان و کسانی که در مناطق نان به سر می‌برند به توافق رسیدند. ما احزاب و جریان‌های سیاسی تاکید می‌کنیم که 1. انتخابات پارلمانی باید حداکثر تا اوایل میزان 1300
97 شمسی برگزار شد. دو، با منظور جلوگیری از هدر رفتن آرای مردم برای احزاب سیاسی و ائتلاف ها، آرای هر حوزه در درون لیست ها قابل انتقال باشد. سه، برای همه باشندگان افغانستان، عام از مهاجرین، بیجا شدگان داخلی و کسانی که در مناطق ناامن بسر میبرند، زمینه استفاده از حق رأیشان فراهم شود. چهار، هر افغان واجد شرایط باید بتواند به گونه مستقل و یا از آدرس حزب و ائتلاف مورد پسندش نامزد شود. احزاب و جریان های سیاسی در اعلامیه مشترک خواهان برگزاری انتخابات شفاف و عادلانه شدند و انتخابات را وسیله مؤثر برای حل بحران می دانند. احزاب و جریان های سیاسی همچنان از حکومت و جامعه جهانی می خواهند تا هرچه زودتر به خواست هایشان اقدام کنند. او عادلانه ټاکنو تر سره کېدو غوښتن کیو. هغه ټاکنی چې د داسې ولسی جرګې د بنسټ د ایشودو سبب وګرځي چې د خلکو د ارادو رښتینی ممثله معتبره او د افغان ولس اکثریت ملاتړ له ځان سره ولري. موږ تاکید کوو چې راتلونکي ټاکنې په خپل وخت پرته له کومه ځنډه او خنډه څخه ترسره شي. زموږ هیله دا ده چې یادې ټاکنې به د اوسني بحران اغیزمنه حل لار شي. با این حال طرح تأخیر انتخابات تا ماه میزان سال آینده، یعنی سه ماه از سوی کمیسیون مستقل انتخابات نیز مطرح شده است و احزاب سیاسی با این طرح نیز توافق کردند. در حالی که مشکلات در برابر انتخابات پارلمانی هنوز هم پا برجاست و با توجه به این مشکلات ناممکن به نظر می رسد که انتخابات در سال آینده برگزار شود. حکومت وحدت ملی در تطبیق فیصله های مهم سیاسی به سطح کشور ناکام مانده است. برکناریت و محمد نور از ولایت بلخ توزیع تذکره های الکترونیک به محاکمه کشاندن جنرال دوستم به اتهام آزار و اذیت جنسی، معرفی وزیران برگزاری انتخابات در وقت معین آن و برخی از مسائل مهم دیگر از جمله تصمیم رئیس جمهور بود، اما وی تا هنوز هیچ یک از این تصمیمش را عملی نکرده است. آگاهان سیاسی و مسائل حقوقی میگویند که عملی نشدن این گونه تصامیم مهم از سوی رئیس جمهور نه تنها اقتدار سیاسی حکومت را زیر سوال برده است، بلکه به باور مردم بر نظام نیز آسیب رسانده است. بر اساس قانون اساسی افغانستان، رئیس جمهور به حیث رئیس دولت صلاحیت تطبیق کامل قانون اساسی را دارد و در چارچوب همین قانون به رئیس جمهور صلاحیت تصامیم مهم و ملی داده شده است. رئیس جمهور غنی نیز تصمیم گیری برای پیشرفت کشور را یک نیاز می‌خواند، زیرا به گفته وی حکومت مکلف است تا برای رفاه مردم کار کند. اشرف غنی در هفته گذشته در مراسم به مناسبت 26 دل و روز خروج قشون سرخ شوروی از افغانستان در ارگ ریاست جمهوری بر تطبیق فیصله های حکومت تأکید کرد. که موږ غواړو مخکې لاړ سو او د خپل ولس ستونزې حل کړو، نو ضرور ده چې فیصلې وکړو، مشوره په سر سترګو. اما دا نه سي کېدی چې تصامیم ممونه نیسو، ځکه ضرور ده چې فیصلې وکړو. انتخابات فیصلې غواړي، اقتصاد فیصله غواړي، اوبه فیصله غواړي، د ماجنی رو راتک فیصله غواړي. اما با وجود سپری شدن بیشتر از 3 سال از دوره حکومت وحدت ملی، تصامیم مهم سیاسی رئیس جمهور نه تنها عملی نشده است، بلکه بیشتر اوقات مقامها و جناح‌های شامل حکومت تصامیم رئیس جمهور را به چالش کشیده و در برابر آن استراتژی کردند. برکناری عطا محمد نور از ولایت بلخ توزیع تذکره های الکترونیک به محاکمه کشیدن جنرال دوستم به اتهام آزار و اذیت جنسی، معرفی وزیران، عدم برگزاری انتخابات در وقت معین و برخی مسائل دیگر از جمله فیصله های مهم رئیس جمهور بوده که تا هنوز حتی یکی از این موارد نیز عملی نشده است. آگاهان سیاسی مخالفت های موجود در برابر تصامیم حکومت و عدم تطبیق فیصله های رئیس جمهور را نتیجه ایجاد حکومت وحدت ملی برخلاف قانون اساسی میخوانند و میگویند که این موضوع جناح‌های شریک حکومت و مردم را بر نظام بی‌باور ساخته است. حکومت متاسفانه زیات پریکړې کوي او د پریکړو عواقب او د هغې تطبیق مخکې د مخکې نه سنجي. زما نظر دا ده چې حکومت د کمې پریکړې وکړي خو تطبیق د صحیح ورته وکړي.
یعنی کمخ د مخ کنه د یو پریکړه د یو تصمیم ارزیابی و نشي او خلکو سره شریک نشي عامه نظر و نه حاصل شي نو خامخا په یو جګړه زپلې هیواد لکه افغانستان کې د پریکړو عواقب یا پاید بای امدغ سیوی لکنن چی منگه تجربه کرو یک حکومت توافقی باشه ساخته جانگیری باشه این معضلاتی داره شما حکومت های امر و فرمانشان مورد پذیرش قبول میگیری که خودشان خلاف قانون اساسی ایجاد نشده باشند حکومتی که خلاف قانون اساسی ایجاد شده باشه جزای چیزی بدتر آگاهان سیاسی میگویند که عملی نشدن تصامیم سیاسی مهم حکومت اقتدار سیاسی نظام را زیر سوال برده و مشروعیت نسبی حکومت را نیز از بین برده است ملی حاکمیت یو امانت ده چه ولسمشر تا ورکر شوه ده ولسمشر باید دیده درناوی وکړي او تر څنګه کچیرته فیصله کوي فیصله باید په مطلقه توګه عملی شي پرته له دې نه په د خلکو اعتبار د حکومت پر وړاندې راټیټیږي طبعا د نظام په مشروعیت کې ستونزه رامنځته کیږي او عمده عامل دا ده چې په خپله حکومت قانون نقض کړی ده تر ټولو ستر ناقص دی اساسي قانون همدغه حکومت ده نو دا زمینه هم دې تر مسایده کړ رئیس جمهور او په مجبو کې د ملي وحدت حکومت مشرتابه د قانون تطبیق ته ژمن دی او په هر نقطه کې به قانون تطبیقی حکومت وحدت ملی در حال در تطبیق تصامیم سیاسی مهمش ناکام مانده است که آگاهان سیاسی میگویند که بنیاد حکومت وحدت ملی به گونه غیرقانونی گذاشته شده است و همین مسئله سبب شده تا برای نافرمانی ها و کارهای غیرقانونی فعلی زمینه سازی شود رئیس جمهور غنی میگوید که مردم باید اطمینان داشته باشند که ملکیت هایشان مسئول است رئیس جمهور در نشست توزیع اسناد ملکیت در ولایت هرات گفت که تمامی مناطق غیر پلان شده به مناطق پلانی مبدل شود و تمامی افغان ها صاحب اسناد ملکیت خواهند شد رئیس جمهور میگوید که افغان ها برای اسلام و ملت 1.5 میلیون قربانی دادند و پیام حکومت افغانستان نیز پایان دادن به بحران 40 ساله گذشته است. رئیس جمهور غنی یک روز پس از مراسم افتتاح پروژه تاپی در هرات در نشست توزیع اسناد ملکیت به باشندگان این ولایت اشتراک کرد. اشرف غنی میگوید که برای عملی نمودن برنامه‌های اقتصادی و سرکوبی گروه‌های جنگجو تصمیم قاطع دارد. رئیس جمهور تاکید میکند که به تمام افغان‌ها سند ملکیت قانونی داده خواهد شد و تمام مناطق غیر پلان شده به مناطق پلانی مبدل خواهد شد تا افغان‌ها از مسئول بودن ملکیتشان اطمینان پیدا کنند. برای از این که مردم افغانستان واقعا نه از نگاه روحی از نگاه عملی اقتصادی مالک افغانستان باشن چی بکار است؟ جایداد مسئول هر کدامتان در یک نقطه افغانستان دلبندی خاص دارید وقتی که روزای سخت میه مخاطرات خوش تفلیتان از یک قریه خاص از یک خانه خاص 4 اتاق شد بوده باشد 2 اتاق بوده باشد مگر در دل شما ارزش میلیارد ها را دارد تعهد ما به شما ایست که جایدادتان مسئول میشه هر افغان باید اطمینان ازیر پیدا کنه که کاشانش مسئول است سرمایه گذاری شکست غرض گرفتن هم میتونه اشرف غنی در این نشست گفت که ایجاد ملکیت ثابت و دوامدار از اولویت های حکومت است رئیس جمهور میگوید که بزرگترین مشکل این است که یک حلقه غاضب زمین حاکم است اما تاکید میکند که دیگر این مسئله برایش قابل قبول نیست مشکل ایست که یک حلقه خبیثه را خود ما ایجاد کرده بودیم یه حلقه خبیثه چیست؟ اول زمین غصب میکنین بعد از او زمین تقسیم میکنین بعد از او یک کسی که عرق جان کنده جایداد قانونی نمیتینش و بعد از او کتک پشتش میگیرین میگه خانه و کاشانه تا ترک کن این قایی حلقه خبیثه قابل قبول نیست رئیس جمهور غنی میگوید که افغان ها برای وحدت ملی اسلام و ملتشان 1.5 میلیون قربانی دادند و هیچ کسی یک مشت باقی ماندن افغان ها را به مردم افغانستان نبخشیده است. رئیس جمهور میگوید که پیام حکومت پایان دادن به بحران 40 ساله در کشور است. 40 سال است ما زندگی 5 نسل از پیششان گرفتیم. اوضاع قسم آمد که نسل بعد از نسل ما قربانی داده نسل بعد از نسل ما در بحران زندگی کرده پیغام ما بسیار ساده است خواهر و برادر ختم از این بحرانای میراثی شروع یک زندگی با عزت قانونمند با وحدت ملی و با اراده مستحکم ملی
اشرف غنی پس از افتتاح پروژه تاپی در ولایت هرات با بزرگان قومی و مسئولان محلی هرات، هلمند، کندهار و نیمروز در نشست‌های مختلف در رابطه با وضعیت امنیتی، سیاسی و اقتصادی اشتراک کرده است. 8 سرباز اردوی ملی در ولایت فرا کشته شدند. وزارت دفاع ملی میگوید که مخالفان مسلح بر قرارگاه منطقه کنسک و سوالی بالابلوک حمله کردند که در نتیجه آن این تلفات به سربازان اردوی ملی وارد شده است. وزارت دفاع ملی میگوید که پاکستان تمویل کننده اصلی گروه های تروریستی است و باید در لست کشورهای تمویل کننده تروریسم شامل شود. از چند روز به این سو حملات مخالفان مسلح بر مناطق مختلف ولایت فرا شدت گرفته است و جنگجویان چندین بار بر مرکز این ولایت نیز نزدیک شدند. جنگجویان شب گذشته حمله گسترده‌ای را بر یک قرارگاه اردوی ملی در ولایت فرا نیز انجام دادند که به گفته مسئولان در این حمله 18 سرباز اردوی ملی کشته و 2 تن دیگر زخمی شدند. این حمله در منطقه کنسک در میان مرکز و ولسوالی بالابلوک فرا صورت گرفته است. متاسفانه توریست‌ها با گروپ های دیگه خارجی که اینا را همکاری می کردند بالای پسته های امنیتی انداخت های را انجام دادند که در نتیجه از این انداخت ها تعداد 18 نفر فرزندان رشید مردم افغانستان که در صفوف اردو خدمت می کردند شهید شدند و 2 نفر زخمی کردند. مسئولان میگویند که در 24 سال گذشته ده‌ها حمله هوایی و زمینی بر مخالفان مسلح صورت گرفته است که در نتیجه آن به شمار زیاد از جنگجویان به شمول جنگجویان خارجی تلفات وارد شده است. از سوی دیگر این وزارت از شامل شدن پاکستان در لیست خاکستری کشورهای حامی تروریسم نیز استقبال میکند، اما میافزاید که این کشور باید در لیست سیاه شامل میشد. مسئولان افغان میگویند کشورهایی که هنوز هم از پاکستان حمایت میکنند باید این حقیقت را بدانند که پاکستان به سطح جهان مرکز و کشور تمویل کننده گروه تروریستی است. این که بعضی کشورها هنوز هم مطالعات خود در مورد ادامه میتن، این برشان ارتباط داره و ولی همه دنیا به این متفق القول هستند که پاکستان در مورد افغانستان با اجرای بازی های استخباراتی و گسیل دشت افغانان در افغانستان فعالیت میکنه و همین اکنون هم تهدیدات از جانب آن کشور با افغانستان سازماندهی میشه. پاکستان در حال شامل لیست خاکستری کشورهای حامی تروریسم شود که پیش از این روسیه، چین و ترکیه از شامل شدن این کشور به لیست سیاه جلوگیری کرده بودند و به تازگی عربستان سعودی نیز حمایتش را از پاکستان اعلام کرده است. 2 انفجار پیهم در ولایت هلمند جان 2 سرباز را گرفت و 10 تن دیگر به شمول افراد ملکی را زخمی کرد. 2 ساعت پس از حمله موتربم بر یک پسته اردوی ملی در ولسوالی نادلی ولایت هلمند، حمله دوم نیز صبح شنبه در لشکرگاه مرکز این ولایت بر یک قرارگاه امنیت ملی صورت گرفت که در نتیجه آن به 12 تن تلفات وارد شده است. در حمله جنگجویان بر حوزه دوم امنیتی شهر لشکرگاه به افراد ملکی خسارات مالی و جانی وارد شده است. روز شنبه 2 حمله مطربم پیهم در ولایت هلمند صورت گرفت که در نتیجه آن در کنار نیروهای امنیتی به مردم عام نیز تلفات و خسارات وارد شده است. حمله نخست در دشت ماتکی یک از مربوطات ولسوالی نادلی بر یک پستی اردوی ملی صورت گرفت که در نتیجه آن یک سرباز اردو کشته و 2 تن دیگر زخمی شدند. 2 ساعت پس از این انفجار بر حوزه دوم امنیتی شهر لشکرگاه نیز حمله دوم مطربم صورت گرفت که به گفته مسئولان مهاجم قبل رسیدن به هدف خود را منفجر داد. پری خوشنی سر باید وی چه نن دو مطربم چی و پندری بول سوالی ما تکی دهد که او بل هم پهلمند که شویده و دو دوار پیخو که تقریبا پتیداد دی دری نفره چی و شهید و 2 زخمیان دی ملی و 2 پرسنال پندری بول سوالی که او پتیداد دی 9 نفره شهیدان و زخمیان چی اغا 8 نفره ملکی کسان تپیاد شویدی او خوشنی سر باید وی چی و نفر پشادت نظامی کس رسیده لیده او دی لحکرگاه خارد دو همه حوزی پا مربوطه بکید امنیتی میلی حوزی دا تیر ممخ کلدینه چی داخل چی مطربم هدف نیول شویدی او لمنزم شوید. در نتیجه حمله مطربم در شهر لشکرگاه علاوه بر نیروهای امنیتی به افراد ملکی نیز تلفات وارد شده است و باشندگان محلی میگویند که این حمله خسارات مالی نیز در پی داشته است. در نزدیکی محل رویداد خانه‌های مسکونی زیادی وجود دارد و شاهدان عینی میگویند که شمار از افراد در خانه‌هایشان نیز مستزخمی شدند.
دیگه ما مزید اطلاع نداریم، فقط میخوادن اعمال خبر شده می اومدیم در اینجا که مطالعه ما رو بردن در شما خانه، همی خانه میشم زخمی هستن در غزه تورش دادم دست طور خروب سو بلا نیم پایدلی دل پیو گردوالا برای دیوال کی مرسکل دقا سپرودی تا دواس هست چی سو بودی نیده مطربان؟ بلا میسی لولا کسر خلاسته بود که انفجار رخ داد خود تاریک شد کس از کس خبر نداشت. امید خانه خانه دوستای من که آمدم دکتر صاحب علی خان زخمی شده، اعظمی اولی 5 نفر زخمی شده. این دو حمله متقابل پیام در ولایت هلمند در حال صورت میگیرد که مسئولان امنیتی میگویند در عملیات آغاز شده بر ضد طالبان مسلح تلفات سنگین را برای این گروه وارد کردند. طالبان مسلح مسئولیت هر دو حمله در ولایت هلمند را بر عهده گرفتند و ادعا کردند که در این حمله تلفات سنگین را بر نیروهای افغان وارد کردند. یک مقام آمریکایی میگوید که پاکستان به عوض کشتن اعضای گروه تروریستی آنان را به افغانستان انتقال بدهد. این مقام بلندپایه آمریکایی به آژانس خبری رویترز گفته است که پاکستان نیاز ندارد تا اعضای شبکه حقانی و گروه های تروریستی که در افغانستان دست به حملات میزنند را هدف قرار بدهد و یا بازداشت کند، بلکه تنها آنان را از خاکش بیرون کند. اما وزارت دفاع ملی میگوید که تنها اخراج گروه های تروریستی از خاک پاکستان سودی ندارد، بلکه این کشور باید از حمایت آنان نیز دست بردارد. همزمان با نزدیک شدن فصل جنگ در افغانستان، یک مقام آمریکایی از پاکستان خواسته است تا به عوض کشتن و یا بازداشت اعضای گروه های جنگجو آنان را از خاک خود اخراج و به افغانستان انتقال بدهد. این مقام آمریکایی به شرط عدم افشای هویتش با آژانس خبری رویترز گفته است که واشنگتن از پاکستان توقع دیگر ندارد، بلکه از اسلام آباد تنها میخواهد که اعضای گروه های توریستی به شمول شبکه حقانی را به این سوی خط دورند انتقال بدهد. پاکستان مجبور نیست که آنان را بازداشت و یا به قتل برساند. تنها توقع ما این است که تا آنان را به افغانستان انتقال بدهد، تأسیساتشان را در آنجا از بین ببرد و شرایط را برایشان دشوار سازد. ما تنها 2 ماه دیگر تا آغاز فصل جنگی داریم که باید برخی گام‌ها از قبل برداشته شود. این مقام آمریکایی میگوید که پاکستان تا هنوز بر تعهداتش با آمریکا عمل نکرده است و هنوز هم پناهگاه امن گروه های توریستی است. از سوی دیگر وزارت دفاع ملی میگوید که تنها اخراج گروه های توریستی از خاک پاکستان مفید نیست، بلکه اسلام آباد باید از حمایت این گروه ها نیست دست بردارد. که شبکه حقانی از پاکستان بیرون شود یا نشود، منظور اساسی هست که باید برای تسلیح و تجهیز و پلان دادن به خاطر کارهای تروریستی در منطقه و افغانستان از جانب استخبارات منطقه، خصوصا استخبارات پاکستان، نقطه پایان گذاشته شود. این مهم است. ای که او کشیده شود یا که به افغانستان باشه یا نباشه، منظور ای هست که باید در امر تجهیز و تسلیحی از این گروهی دهشت‌افغان باید پاکستان دیگر از شعار بگذره، عملا اجراات بکنه. این خواست آمریکا از پاکستان در حالی است که پیش از این پاکستان با راه اندازی عملیات نظامی در قبایل شمار زیادی از جنگجویان را به خاک افغانستان انتقال داده است و این جنگجویان بدون اینکه سرکوب شوند در حال حاضر در مناطق مختلف کشور جنگ را به پیش میبرند. کمیته والدین شاگردان مکاتب افغان‌تار که در برابر وزارت خارجه دست به تظاهرات زدند. تظاهر کنندگان مکتوب وزارت خارجه در رابطه با مکاتب افغان‌ترک را غیر قانونی می‌خوانند که از وزارت اقتصاد خواهان مسدود شدن این مکاتب شده است. آنان می‌گویند هیچ ثبوتی وجود ندارد که دست داشتن این مکاتب را در فعالیت‌های تروریستی نشان بدهد. کمیته والدین شاگردان مکاتب افغان‌ترک در واکنش به مکتوبی از سوی وزارت خارجه دست به تظاهرات زدند که به هدف بستن این مکاتب از سوی وزارت خارجه به وزارت اقتصاد فرستاده شده است. آنان مکتوب وزارت خارجه را غیر قانونی می‌خوانند و می‌گویند که هیچ ثبوتی وجود ندارد که دست داشتن مکاتب افغان‌ترک را در فعالیت‌های توریستی نشان بدهد و یا هم شاگردان این مکاتب را به افراطیت ترغیب کند. یا خودم دشمن نیستند یا خود استاد هستند. اونا کم ترکی بود که از اینجا برای ما اینجا کم مکتوب روان کرد که آیا اینا دایش هستن. او برادر دایش عمله ده، دایش کار ساده است. حال ما 8000 فامیلی که در مکتب اولادای ما هست، در پایین ولایت 8000 شاگرده که درس میکنن، آیا درس دایش را که از خانده میتونن؟ او ده تربیتی تعلیمی موسر چه وزنی دی افغان ترک نمونده که دیر خاطره لرو چه مخفر اولادون و مانی مطمئنو چه پا دیر یو که جهانی سیستم سره پا دیر یو
جگ میار سره د مخبل اولادونه تربیه کوي. پس از تلاش کودتای ناکام در ترکیه، بسها در رابطه با بستن مکاتب افغان ترک آغاز شد و اکنون وزارت خارجه مکتوب مسدود شدن این مکاتب را به وزارت اقتصاد فرستاده است. اما تظاهر کنندگان از حکومت میخواهند که به عوض بستن مکاتب افغان ترک جلوی کسانی را بگیرد که در کابل دست به حملات تروریستی میزنند. شما بالا ببینید که در وطن ما چی حالت می داره. هر لحظه انتحاری است، انفجار است. شما برین پشت از این کسا را بگیرین، نیرو نتی را بگوین که برین شما اینا را بگیرین از غاری. دغه انحلال دغه افغان ترک د مکتبو نه غورو هم غورو چې دا پام دغه کما په سابق په حالات باندې فریدي دا زکه چې کمیټه دی اولیا او دغه غواړي چې د اولادونو لپاره پیس ورکړي دغه پیس نه دوی منظم مصارفات کوي. هنون هشدار میدهند که اگر حکومت خواستایشان را نپذیرد تظاهرات گسترده ای را به سطح کشور راه اندازی خواهند کرد. تلاش کردیم که در این باره نظر وزارت خارجه، اقتصاد و معارف را نیز بگیریم، اما با وجود تماس های پیهم موفق به این کار نشدیم. نویسنده معروف، محقق و شاعر پشتو عبدالله بختانی خدمتگار درگذشت. بختانی خدمتگار بیشتر عمرش را در خدمت و زبان پشتو سپری کرد که بالاخره روز شنبه به سن 93 سالگی درگذشت. شادروان سر محقق بختانی بیشتر از 100 اثر را نوشته و ترجمه کرده است که بیش از 70 اثر آن چاپ شده است و بیشتر زندگیش را وقف تعلیم کشور کرده بود. عبدالله بختانی پسر ملا آقا جان در منطقه چهارباغ ولسوالی سرخرود ولایت ننگرهار چشم به جهان گشود و تعلیمات ابتدایی را نیز در قریه آباییش به پایان رساند. به خاطر درگذشت و مقامها، ادیبان، نویسندگان و مردم عام اظهار تأسف کردند. خبرهای خارج از کشور پس از این وقفه. بازم خوش آمدید در ادامه خبرهای جهان. رئیس جمهور آمریکا روسیه و ایران را در جنایات ضد بشر اخیر در سوریه دخیل خواند. دونالد ترامپ میگوید که ایران و روسیه و حکومت سوریه کارهایی را که اخیرا انجام دادند یک فاجعه و رسوایی است. از سوی دیگر حملات هوایی در منطقه غوطه در مربوطات دمشق پایتخت سوریه برای ششمین روز نیز ادامه داشت که کمک رسانی و عملیات نجات را نیز با مشکلات مواجه کرده است. پوشندگان بیت المقدس در پیوند به تصمیم امریکا مبنی بر انتقال سفارت خود به بیت المقدس واکنش نشان دادند. یک مقام امریکایی بر رسانه ها گفته است که امریکا در نظر دارد سفارت خود را از تل آویو در ماه می به بیت المقدس انتقال بدهد، در حالی که قرار بود این کار در اخیر سال 2019 صورت بگیرد. باشندگان بیت المقدس این تصمیم امریکا را محکوم می کنند و می گویند که بیت المقدس پایتخت دائمی فلسطین است و آنان به هیچ عنوان حاضر نیستند که سفارت امریکا به آنجا انتقال یابد. آنان می گویند که امریکا در نظر دارد که تا چند سال دیگر همه فلسطینیان را از سرزمینهایشان براند. این در حالی است که پیش از این اکثر کشورهای جهان بر این تصمیم امریکا در سازمان ملل متحد نیز مخالفت کردند. سرویس خبری ما در همین جا پایان رسید. سپاسگزارم از همراهیتان. الان نگهدار.